الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم با گنجینه های پنهان اومدم خدمت شما. گنجینه های پنهانی که همه ما به اون گنجینه ها دست پیدا کنیم در واقع صاحب یک ثروت بزرگ شده ایم. هفته گذشته در مورد یکی از این گنجینه ها صحبت کردم که بسیار مهم بود و اونم گنج حسن ظن به خداوند. حسن ظن بردن به پروردگار عالم رو براتون توضیح دادم. گفتم این که انتظار و توقع خوب داشتن از خداونده. این که همیشه متوقع و منتظر باشی که خوب از طرف خدا میاد و خداوند برای تو خیر خواهد دید و از اون جهتی که هر چه اتفاق میفته در این دنیا از طرف خداوند است، لذا هیچ اتفاقی خالی از خیر نیست. حتی اگر در تنگنا قرار میگیری حتما بدون که در پشت این تنگنا یک خیری وجود داره که تو اون رو نمیدونی. در وقتی که در مضیقه و سختی و تنگی هستی بدان اون سختی و تنگی و مضایقی که درش هستی درش خیری هست. شما قبلا داستان اون موسی رو با اون خضر شنیده بودید که وقتی که در سوار یک قایقی شدند قایق رو سوراخ کرد و موسی اعتراض کرد که چرا این قایق رو سوراخ کردی؟ گفت که بعداً براش توضیح داد، گفت که تو نمیدونی و به خاطر همین صبر نداری. ما هم واقعا نمیدونیم. وقتی که میری ماشین تصادف میکنه نمیدونی، شاید واقعا خیره. وقتی که مشکلی برات پیش میاد بیمار میشی نمیدونی، واقعا خیره. به خاطر همین انسان وقتی که همه ی حوادث رو به این دید نگاه کنه که حتما خیری در پشت اون نهفته است، حتی اگر ضرر مادی میکنی، ضرر جانی میکنی، ضرر نمیدونم آبروت میکنی، هر کاری پیش میاد بدون خیر، مگر اینکه خداوند عقوبتی رو بر کسی نازل کنه و عذاب نازل کنه که قطعا خیر نیست و عقوبت الهی سخته. اما ابتلاعات همه خیره. بعد برای موسی توضیح داد، گفت که این قایق اگر سالم به اون طرف به مقصد میرسید، اونجا حاکمان ظالمی هستند که هر کشتی و قایقی که سالم و نو باشه اون رو غصب میکنن و برمیدارن برای خودشون. لذا من اینو عیبدار کردم تا اینکه رسید اونجا دیگه قایقشون رو نبرن. خیلی از ماها همینطوریم. خیلی موارد هست که حالا قایقمون رو نبرن ولی حتما اگر این مشکل پیش میاد یک بلای دیگری رو، یک خطر بزرگ دیگری رو از ما دفع میکنه و ما نمیدونیم. حکایت و داستان اون کسی که میخواست پرواز کنه و در خیلی از مواردی بود که پیش اومده بود و شما هم داستانش رو میدونید و میخواست مسافرت کنه، به هواپیما نرسید. به هواپیما که نرسید شروع کرد اعتراض کردن و فحاشی کردن و بد و بیرا گفتن و به خلاصه اونایی که در فرودگاه منتظر بودن، یا بد و بیرا گفتن به همسرش چرا وسایلش رو زود آماده نکرده، بد و بیرا گفتن به خودش چرا زودتر راه نیفتادم که برسم به هواپیما. اما برگشت خونه‌اش، فردا صبح بیدار شد و خبر سقوط اون هواپیما رو شنید. متوجه شد که چه بلای عظیمی از سر راهش برداشته شده و موارد از این دست بسیار فراوانند. ما در برنامه گذشته در این پرداختم که چه وقتهایی باید به خداوند بیشتر از همیشه حسن ظن داشته باشیم. یکیشون در وقت مرگ بود. وقتی که انسان در حال نزعات مرگ باید به خداوند حسن ظن داشته باشه. اما مورد دومی که لازمه که ما همیشه به خداوند گمان خوب داشته باشیم مسئله وقت شدائد و سختی ها و بلاها و غم و اندوه هاست. در اون مواقع باید همیشه رو به آسمان کنی و لبخند بزنی و بگی خدایا شکرت که من در چنین شرایطی هستم. و ببینید در شما میدونید 3 نفری که پیامبر به خاطر اینکه این 3 نفر تخلف کردن از یکی از غزوه ها و یکی از جهادها و جنگ ها، این 3 نفر نیومدن، شرکت نکردن. از اهل ایمان و صحابه پیامبر بودن ولی شرکت نکردند.
خداوند اونها رو تنبیه کرد و تنبیهشون این بود که هیچ کسی با اونها صحبت نکنه، حتی زن و بچهشون باشون حرف نمی زدن. و این بلا مدتی طول کشید، بعضی میگن 3 ماه یا بیشتر طول کشید از این. بعد دیگه خداوند وقتی که به سختی و به تنگنا رسیدند و چون به خداوند حسن ظن داشتن که خداوند اونها رو میبخشه، خودشون رفتن علنا نزد پیامبر و گفتن ما هیچ عذری نداشتیم که تخلف کردیم. منافقین اومدن عذرشون رو گفتن، عذرهای الکی تراشیدن. یکی گفت مریض بودم، یکی گفت فلان بودم، یکی گفت فلان بودم. پیامبر همه رو آزاد گذاشت. اما 3 نفر اومدن گفتن ما هیچ عذری نداشتیم یا رسول الله، فقط نشستن با زن و بچه‌مون ما رو مشغول کرد و اینکه زندگی دنیا رو دوست داشتیم این کارو کردیم. یکیشون گفت که یا رسول الله من میتونستم صدها عذر برات بیارم که کمترینش این باشه که شما منو عفو کنید، ولی این کارو نمیکنم چون میدانم که خداوند آگاه بر من هست و میبخشد. این بود که خداوندم اونها را بخشید. میفرماید لقد تاب الله علی النبی والمهاجرین والانصار الذين اتبعوه فی ساعة العسرة، در وقت تنگنا خداوند اونها را بخشید. بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منهم ثم تاب علیهم انه بهم رؤوف رحیم. سپس خداوند اونها را بخشید. اما اون 3 نفر فرمود و علی الثلاثة الذين خلفوا حتی اذا ضاقت علیهم الارض بما رحبت. اما اون 3 نفر که تخلف کرده بودن، اینقدر در تنگنا قرار گرفتن تا جایی که میفرماید ضاقت علیهم الارض بما رحبت، زمین به این گستردگی و دنیا به این فراخی بر اونها تنگ اومد، مثل اینکه داخل یک قفسی توی این دنیا. زمین به این بزرگی شده بود قفس و خب اصلا جایی نبود که بتونن آرامش داشته باشن. و ضاقت علیهم انفسهم، تنها این نبود که تمام دنیا براشون تنگ شده بود، خودشونم در تنگنای ذات خودشون، در دل خودشون هم در تنگنا بودن. و ظنوا، اینجاست این مهمه، و ظنوا یعنی گمان بردند، گمان خوب به خداوند بردند. و ظنوا ان لا ملجأ من الله الا الیه، گفت که هیچ پناهی از خدا نیست جز به سوی خودش، فقط پناه به سوی خداست. و اونجا بود که فرمود ثم تاب علیهم لیتوبوا، خداوندم توبه اونها رو پذیرفت تا توبه کنند. خداوند اونها رو پذیرفت و توبهشون رو پذیرفت. ان الله هو التواب الرحیم. ببینید در اون تنگنا زمانی گشایش حاصل شد، زمانی فرج حاصل شد که اونا ظنوا ان لا ملجأ من الله الا الیه، در اون وقتی که گفتن که هیچ ملجأ و پناهی جز خداوند، از خداوند جز خداوند نیست. شما نمیتونی به کس دیگه ای پناه ببری از بلایی که خدا میفرسته. نمیتونی از شری که از طرف خداوند میاد به کسی دیگه ای پناه ببری. گفتن که لا ملجأ من الله الا الیه، فقط باید به خودش. لا منجا ولا ملجأ منک الا الیک، نه نجات از تو داریم نه پناهی از غیر تو داریم، فقط به سوی خودت. پناه و ملجأ و پناهگاه ما و نجات ما از خودت، فقط خودتی. این گمان رو داشتن و خداوندم اونها رو نجات داد. هر وقتی در تنگناها، در سختیها انتظار فرج داشتید از خداوند، خداوند بهتون میده. این انتظار داشتن از خداوند، انتشار خیر داشتن از خداوند، منتظر باشی خداوند بهت خیر بده، حتما خیر خواهی دید. اما اگه منتظر شر باشی، شر میبینی. و این کمال اعتقاد و کمال باور انسان مؤمنه که این گونه باشه. مسئله سومی که انسان باید در اون موقع و در اون جایگاه به خداوند حسن ظن ببرد، در وقت تنگی معیشت است، یعنی تنگای رزق و روزی. شما روزیتون کمه، در تنگنای رزق و روزی هستید، تنگنای معیشت هستید، به خدا گمان خوب ببرید. ولی اگه گفتی چرا خداوند به فلان و به فلان و به علان میده ولی به من نمیده، میدونید معنی این حرفتون چیه؟ معنیش این که شما دارید خدا رو بازخواست میکنید. خداوند به هر کی میخواد میده، به هر کی میخواد نمیده.
و هیچ کسی هم نمیتونه خداوند رو مؤاخذه کنه برای عطا و برای بخششش یا منعش. لا یسأل عما یفعل و هم یسألون. در تنگنای معیشت هست که انسان باید به خداوند حسن ظن داشته باشه، اون وقت که فرج حاصل میشه. و حدیثی از ابن مسعود هست، میگه رسول الله علیه السلام فرمود من نزلت به فاقة فانزلها بالناس لم تسد فاقته. هر کسی یک فقری به او برسه و اینم فقرش رو برای حل فقرش پناه ببره به در خونه این و اون، خداوند این فقرش رو برطرف نخواهد کرد. یعنی میبینی تا آخر عمر داره گدایی میکنه، تا آخر عمر داره از این و اون طلب میکنه، چون فکر میکنه رزق و روزیش، گمانش اینه، ظنش اینه که رزق و روزیش دم خونه این و اونه. به همین خاطر است که تا آخر عمر دستش به روی دیگران درازه و از مردم طلب میکنه و هیچ وقتی، یا اگرم از خدا طلب کنه میگه خدایا بده، ولی تو دلش اینه که اگه نرم در خونه فلان و فلان و فلان به فلان و فلان نگم از گشنگی خواهم مرد. اینه که هیچ وقتی نتیجه نخواهی گرفت. یک داستان واقعی رو بهتون بگم که خیلی مهمه. این داستان واقعی و اتفاق افتاده. یک مردی که میشناسیم یک تاکسی داشتن برای کار و زندگیشون، امرار معاششون از این بود و اما این ماشینشون، لاستیکای ماشین همه کهنه شده بود و خراب شده بود، پولی هم نداشتن که بخرن. به همسرش میگه، به زنش میگه برو از پدرت یه مبلغی رو قرض بگیر که 4 چرخ ماشین رو عوض کنیم و کارمون کمی بهتر میشه و درآمدمون بهتر میشه و بعداً بهش پس میدیم. اینم میره همین کارو میکنه، مبلغی رو میاره از پیش پدرش بهش میده، میخواد بره چرخ ماشین رو عوض کنه. اولین در مسیری که داره میره، اولین مسافری که سوار میکنه یه خانومی هست و این خانم در رو باز میکنه، میاد جلو میشینه. راننده تاکسی بهش میگه خانم برو عقب بشین، اینجا چرا نشستی؟ میگه مهم نیست بریم. خب بعد میگه خب کجا بریم؟ میگه هر جا دلت میخواد. اونم میگه ببخشید من اهل این کار نیستم، برو پایین. ماشین رو نگه میداره. میگه من این کار نیستم. هر اصرار از اون و اصرار از این. خلاصه میگه زنه گریه میکنه، میگه منم اهل این کار نیستم، اما فرزندانم محتاجن. 4 تا فرزند یتیم دارم که تو خونه گرسنه نشستند. اگه باور نداری بیا ببینیشون. و اینم همین کارو میکنه، میره بچه‌ها رو میبینه، خونه رو میبینه که وضع بسیار بد، بدون هیچ امکاناتی. از همون پولی که آورده که بخواد 4 تا چرخ برای ماشینش بخره، میره مقداری آذوقه و خورد و خوراک و خلاصه اونایی که لازم دارن میخره براشون میاره. اون زن بهش میگه اگر میخوای خیرتو کامل کنی یک چرخ خیاطی برای من بخر، ولی که دیگه من خودم کفاف خودم رو میدم و کار میکنم. اینم همین کار میکنه، ما بقیه پول چرخهای ماشینش رو میبره یه چرخ خیاطی میخره برای ایشون. برمیگرده همسرش میگه خب گرفتی چرخ برای ماشین، گرفتی لاستیک گرفتی براش؟ میگه آره نداشتن، قرار بوده 1-2 هفته دیگه بیارن. و همینطوری سر میکنه، هفته و 2 هفته میگذره و 3 هفته. خلاصه هر بار که میپرسه میگه هنوز نیومده. یه روزی برمیگرده خونه میبینه 4 تا چرخ ماشین از نوع خوب، حالا من تبلیغات نشه برای شرکتش میگم، از نوع خوب داخل خونه گذاشتن. مرد تعجب میکنه و از همسرش میپرسه این کیه؟ میگه همون کسی که قرار بوده که چرخا رو بیاره دیگه، دوست دینم شماره‌اش گفته بهش سر بزنی. اینم میره طرف اون لاستیک فروشه بهش میگه جریان چیه؟ 4 تا لاستیک برای من آوردی. میگه تو بگو جریان چیه؟ بین خودت و خدا چی داری پنهان که من پیامبر رو به خواب دیدم به من گفت که 4 تا چرخ لاستیک برای این شخص ببرن. اونم داستان رو بهش میگه. ببینید این راننده تاکسی حسن ظنش به خداوند بود. گمانش این گونه است که خداوند رزاق است، خداوند رزق و روزی. نترسید از این که اگر من این پولا رو بدم به این زن ببره چی میشه. نگفت که اگر من حالا بس به اندازه خودم اینم قرض گرفتم، خوراک براشون گرفتم، دیگه بسه، چه لزومی داره من چرخ خیاطی بخرم؟ بذار برم 4 لاستیکم 2 تا لاستیک قلم بخرم. بلکه همه پول رو هم با گمان کامل و بدون هیچ شک و تردیدی به اینکه خداوند رزاق است
میخره میده به این خانم و این گونه خداوند عزت و کرامت به این انسان میده. هم اون چیزی رو که میخواسته بهش میرسه، همین که خداوند ازش خوشنوده، همین که دل اون خانواده رو هم خوشنود کرده. حسن ظن گمان به خداوند اینه که نترسی، وقتی که داری میبخشی نترسی، بدانی که خداوند رزاقه. اگه ترسیدی، اگه گمان بد بردی، اون وقتی که نمیرسه. حسن ظن به خداوند اینه وقتی که کسی میاد ازت طلب میکنه بیشتر خوشحال بشی از اون کسی که داره بهت میده. از یکی از عارفی پرسیدند که من چگونه بدونم اهل دنیا هستم یا اهل آخرتم؟ گفت که اگر یک کسی اومد ازت طلب کرد بیشتر خوشحال شدی از اومدن کسی که داره پولی رو بهت میده، این بدون که اهل آخرتی. ولی اگر برعکس از اون کسی که داره پولی رو بهت میده خوشحال میشی، ولی از اون کسی که داره ازت میگیره ناراحت میشی، هر وقت هر فقیری به اندازه مبلغ بسیار اندکی ازت طلب میکنه رو ترش میکنی، عصبانی میشی، ناراحت میشی، برو عادتت کارت و اون رو رد میکنی. بدان که خداوند هر وقتی که حدیث پیامبر فرمود اگه کسی روزیشو از دیگران طلب کرد، خداوندم بی نیازش نخواهد کرد. و من نزلت به فاقة فانزلها بالله فیوشک الله له برزق عاجل. میگه هر کسی که نیاز خودشو در پیش خداوند مطرح کرد، به خداوند گفت، خداوندم رزق عاجلی رو براش میفرسته یا رزق عاجلی رو در آینده بهش میده. و اینه که انسان باید یقین داشته باشه. موضوع دیگری که یا مورد دیگری که انسان باید حسن ظن به خداوند داشته باشه بحث غلبه دین، قرضه. و حدیث عجیبی رو از امام بخاری میخونم براتون که قول زبیر بن عوام که به پسرش گفت، به عبدالله بن زبیر گفت که یا بنی این عجزت عن شیء من دینی فاستعن علیه مولای. گفت که ای فرزندم اگر قرضایی که برگردن منه نتونستی اونها رو ادا کنی، برو از مولای من طلب کن، بهش بگو که بهت بده. قال عبدالله گفت فوالله ما دریت ما اراد حتی قلت یا ابتی من مولاک. گفت من ندونستم منظور پدرم چیه. گفتم ای پدر مولای تو کیه؟ قال الله، خداوند مولای منه، از خدا طلب کن که کمکت کنه قرضای منو پس بدی. قال عبدالله گفت فوالله ما وقعت في كربة من دينه الا قلت یا مولى الزبیر اقض عنه دینه فیقضیه. میگه هر وقتی که در سختی بودم که قرض پدرم رو بدم، میگفتم ای خدایی که مولای زبیری قرضش رو ادا کن، و خداوندم میرسوند و قرض رو ادا میکردم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم.